سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم در رابطه با سرطان روده بزرگ ویدیو رو برای شما تهیه کردیم که امیدواریم مورد استفاده شما قرار بگیره. سرطان روده بزرگ سومین سرطان شایع دنیا و همچنین در ایرانه و در مردان شیوع بیشتری داره. روده بزرگ بخشی از دستگاه گوارشه که از انتهای روده باریک آغاز و به مقعد ختم می شود. روده بزرگ دور تا دور روده کوچک را احاطه کرده و وظیفه اون تخمیر مواد زائد و دفع اون از بدنه. سرطان روده بزرگ معمولا با ایجاد پولیپ هایی در دیواره روده به وجود می آید، اما همه پولیپ ها یا برآمدگی های دیواره روده که بسیار هم شایع است سرطانی نمی باشند. چه عواملی خطر ابتلا به سرطان روده بزرگ رو افزایش میده؟ بعد از سن 50 سالگی سرطان روده افزایش پیدا میکنه. از هر 10 نفر 9 نفر مبتلا به سرطان روده بزرگ میشوند. همینطور سابقه ابتلا به سرطانه. حتی اگه سرطان روده بزرگ کاملا برداشته بشه، امکان بروز سرطان مجدد در جاهای دیگر روده و رکتوم وجود داره. همینطور سابقه فامیلی سرطان روده بزرگ با خطر بالا بروز این بیماری و افزایش خطر به تعداد بستگان مبتلا و سن تشخیص بیماری در افراد وابسته است. برخی از این سرطان ها در افراد قبل از سن 60 سالگی هم شروع می شود. اما چه عواملی باعث بروز این سرطان میشه؟ اولیش رژیم پرچربی، مخصوصاً خوردن چربی حیواناته. دوم کم تحرکی، سوم اضافه وزن، چهارم سیگار کشیدن هست. سیگاری ها 30 تا 40% بیشتر از غیر سیگاری ها از سرطان روده فوت می کنند و مصرف الکل. همینطور علائم و نشانه های سرطان روده بزرگ به شهر زیره: تغییر در عادات روده‌ای مثل اسهال، یبوست یا کاهش قطر مدفوع که بیش از چند روز طول بکشد، خونریزی از رکتوم یا وجود خون در مدفوع، درد ممتد یا متناوب در معده و کاهش وزن از دلایل آنها می باشد. در اینجا درباره بهترین و بدترین غذاها برای پیشگیری از سرطان روده بزرگ توضیحاتی رو برای شما آورده ایم. اولیش لبنیات هستش. لبنیات بیشتر بخورید، چون که لبنیات نوعی محافظت از این نوع سرطان در معده می باشد. در تحقیقات ثابت شده محصولات غنی از کلسیم میتونه احتمال ابتلا به رشد و سرطان کورتوم را کاهش بده. همینطور مکمل های کلسیم نیز مفید می باشند. مواد بعدی غلات کامل هستند. غلات کامل سرشار از مواد مغذی است و منابع خوبی از منیزیم و فیبرند. غلات کامل مدفوع شما را در حال حرکت نگه می‌دارند و در طول مسیر ممکنه به ترکیبات سرطانزا در روده بزرگ شما نفوذ کنند. روزانه 90 گرم غلات کامل مصرف کنید. بلغور جو دوسر، نان گندم کامل و برنج قهوه‌ای گزینه‌های خوبی هستند. مواد بعدی لوبیاست. لوبیا هم دارای ترکیباتی به نام فلاوونیدها هستند که میتونن از رشد تومورها جلوگیری کنند. همچنین آنتی اکسیدهای خاصی ممکنه به شما کمک کنند تا شما رو در برابر سرطان روده بزرگ محافظت کرده و همینطور مصرف بیشتر ویتامین های ای و بی رو که در حبوبات و سایر غلات مثل سویا، نخود و عدس یافت می شود و از فیبر، پروتئین و ویتامین های بالایی برخوردار هستند رو بیشتر مصرف کنید. سعی کنید استفاده از لوبیای سیاه در رژیم روزانه خودتون رو افزایش بدید. مواد بعدی میوه ها و سبزیجات هستند. میوه ها و سبزیجات دارای مواد طبیعی هستند که رشد سلول های سرطانی رو مسدود می کنند و با التهاب هایی که در معده به وجود خواهد آمد مبارزه می کنند. مطالعات مربوط به ارتباط میوه ها و سبزیجات با پیشگیری از سرطان روده بزرگ متفاوت بوده، اما سازمان های سرطانی آنها را به عنوان بخشی از یک رژیم غذایی سالم توصیه می کنند. بهترین گزینه استفاده پرتقال و ویتامین C بیشتر هست. همینطور مصرف بیشتر کلم بروکلی، کلم و میوه‌های غنی از ویتامین C توصیه شده. مواد بعدی ماهی هست. غذاهای چرب مانند
مایعای سالمن سرشار از اسیدهای چرب امگا 3 هستند که برای سلامت قلب بسیار مفیدند و ممکنه رشد سلولهای سرطانی رو کندتر کنه. برخی تحقیقات ثابت کرده افرادی که به جای گوشت قرمز ماهی مصرف میکنن کمتر در معرض ابتلا به سرطان رکتوم هستند. اما به یاد داشته باشید که مصرف ماهی‌هایی همچون اره ماهی، ماهی تون، کاشی ماهی، کوسه رو محدود کنید، زیرا این نوع ماهی‌ها دارای جیوه هستند و ممکنه به مرور زمان به سلامت شما آسیب برسونند. شاید یک همبرگر آبدار شما رو وسوسه بکنه و میل شما به خوردن رو بیشتر بکنه، اما میتونه خبر بدی برای روده بزرگ شما داشته باشه. دانشمندان سعی کردن که رژیم غذایی که از گوشت قرمز، گوشت گاو، گوشت خوک، بره استفاده میکنند احتمال ابتلا به سرطان روده بزرگ رو افزایش میده، اما مطمئن نیستن که چرا خوردن گوشت قرمز باعث افزایش سرطان میشه. همینطور محققان این احتمال رو میدهند که مواد سرطانزا هنگام پختن گوشت در دمای بالا ایجاد می شود. توصیه شده که مقدار مصرفی گوشت قرمز برای یک فرد بزرگسال 18 اونس در هفته می باشد. گوشت‌های فرآورده شده گوشت‌هایی هستند که با دود یا نمک پخته شده اند و یا مواد شیمیایی به آن اضافه شده. مانند هات داگ، سوسیس، بیکن، ژامبون و گوشت‌های بسته‌بندی شده. خوردن اغلب این نوع گوشت‌ها شانس سرطان روده رو در افراد افزایش میده. مواد بعدی الکل. به نظر نمیرسه هر چند وقت یک بار یک نوشیدنی شانس ابتلا به سرطان روده بزرگ رو افزایش بده، اما نوشیدن متوسط تا سنگین 2 تا 3 لیوان در روز میتونه شما رو 20% بیشتر در معرض ابتلا به اون قرار بده. نوشیدن زیاد میتونه شانس شما رو 40 برابر افزایش بده. اگه اغلب بیش از 3 نوشیدنی در روز می نوشید، باید در کاهش مقدار آن با پزشک خود صحبت کنید. همینطور از مصرف پروبیوتیک ها غافل نشوید. پروبیوتیک ها میکروارگانیسم های زنده یعنی که مصرف اونها برای بدن بسیار مفیده. این ترکیبات باکتری های مفیدی محسوب میشن که برخی از اونها به عملکرد بهتر بدن کمک میکنن. پروبیوتیک ها فواید و مزایای بسیاری برای بدن و مغز دارند. آنها همچنین عملکرد دستگاه گوارش رو بهبود بخشیده و سلامت قلب رو افزایش میدن. برخی از شواهد حاکی از اونه که پروبیوتیک ها در بهبود وضعیت پوست نیز مؤثر هستند، اما یکی از مهمترین فوایدی که به دنبال داره تسکین و بهبود علائم سرطان روده و بهبود گوارشه. همچنین استفاده از کفیر برای پیشگیری از سرطان روده بسیار مفیده. کفیر نوعی نوشیدنی تخمیر شده دارای پروبیوتیک های طبیعیه. این نوشیدنی با افزودن دانه های کفیر به شیر گاو یا بز تهیه میشه. دانه کفیر جزء دسته غلات محسوب نمیشه، بلکه در دسته باکتری ها و مخمرها قرار دارند و از لحاظ ظاهری کمی شبیه گل کلم می باشند. به نظر میرسه واژه کفیر از ریشه ترکی کیف آمده باشد و به معنای احساس خوب پس از صرف غذاست. کفیر دارای فواید بسیاری برای سلامتی بدنه. این نوشیدنی سلامت استخوان‌ها رو ارتقا بخشیده و به رفع برخی مشکلات گوارشی کمک کرده و در مقابل بیماری‌های عفونی از بدن محافظت می‌کند. با وجودی که ماست تقریباً یکی از مهمترین منابع شناخته شده در رژیم غذایی غربی هاست، میتوان گفت که کفیر به مراتب منبع بهتری است. کفیر حاوی گونه‌های متعددی از باکتری‌ها و مخمرهای مفید بوده که اون رو به یک منبع قدیم‌تر و متنوع از پروبیوتیک‌ها تبدیل کرده. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیوی ما رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.